به نام خداوند جان و خیرت. درود گرم جوشان ما را بپذیرید، همزبانان همزمان دور و نزدیک، هواداران کلام ناب فارسی دری تاجیکی. اکنون آمدیم به گفتار 31 شاهنامه بیزوال حکیم ابوالقاسم فردوسی، داستان پاسخ دادن فریدون پسران را. فریدون بدو پهن بگشاد گوش، چو بشنید مغزش برآمد به جوش. فرستاده را گفت که هوشیار، نبایست پوزش تو را خود بکار. که من چشم خود همچنین داشتم، همین بر دل خویش بگماشتم. میگوی آن دو ناپاک بیهوده را، دو آهریمن مغز پالوده را. انوشک که کرده ده گوهر پدید، درود از شما خود بدین سان سزید. ز پندی من ار مغزتان شد تهی، همان از خیرتتان نمرد آگهی. ندارید ترس و نه شرم از خدای، شما را همان و جز این نیست رای. مرا پیشتر قیرگون بود موی، چو سروی سهی قد چون ماه روی. سپهری که پشتی مرا کرد کوز، نشد پست گردان بجای است نوز. شما را هماند همان روزگار، نماند همانند هم پایدار. بدان برترین نام یزدان پاک، برخشنده خورشید آرنده خاک. به تخت و کلاه و به ناهید و ماه، که من بد نکردم شما را نگاه. یکی انجمن کردم از بخردان، ستاره شناسان و هم موبدان. بسی روزگاران شدست اندرین، که کردیم برداد بخش زمین. همه راستی خواستند زین سخون، ز کژی نه سر بود مرین را نبون. همه ترس یزدان بودند در نهان، همه راستی خواستند در جهان. چو آباد دادند گیتی به من، نخواستم پراکندن انجمن. مگر همچنان گفتم آباد تخت، سپارم بسی دیده نیکبخت. شما را کنون گردیل از رای من، به کژی و تاری کشید اهریمن. ببینید تا کردگاری بلند، چنین از شما کرد خواهم پسند. یکی داستان گویم ار بشنوید، همان برک کار خود بدروید. چنین گفت با من سخن رهنمای، جز این است جاوید ما را سرای. و تخت خیرت برنشست آزتان، چرا شد چنین دیر انبازتان؟ بترسم که در جنگ آن اژدها، روان یابد از کالبدتان رها. مرا خود ز گیتی گهی رفتن است، نه هنگام تیزی و آشفتن است. ولیکن چنین گوید آن سالخورد، که بودش 3 فرزندی آزاد مرد. که چون آز گردد ز دلها تهی، همان خاک و هم گنج شاهنشهی. کسی کو برادر فروشد به خاک، سزد گر نخوانندش از آب پاک. جهان چون شما دید و بیند بسی، نخواهد شدن رام با هر کسی. کنون هرچه دانید کز کردگار، بود رستگاری به روزی شمار. بجویید آن توشه ره کنید، بکوشید تا رنج کوته کنید. فرستاده بشنید و گفتار اوی، زمین را ببوسید و برگاشت روی. ز پیش فریدون چنان بازگشت، تو گفتی که با باد انباز گشت. فرستاده سلم چون گشت باز، شهنشاه بنشست و بگشاد راز. گرامی جهانجوی را پیش خواند، همه بودنی پیش او باز راند. ورا گفت کان دو پسر جنگجوی، ز خاور سوی ما نهادند روی. از اختر چنان هستشان بهره خود، که باشند شادان به کردار بد. دگرشان ز دو کشور آبیشخور است،
که آن بومها رو درشتی برست. برادرت چندان برادر بود، کجا مر تو را بر سر افسر بود. چو پژمرده شد روی رنگین تو، نگردد کسی گردی بالین تو. تو گر پیش شمشیر مهر آوری، سرت گردد آزرده از داوری. دو فرزند من از دو گوشه جهان، بر اینسان کشادند بر من نهان. گرت سر به کار است بپسیج کار، در گنج بگشا و بربند بار. تو گر چاشت را دست یازی بجام، وگر نخورند ای پسر بر تو شام. نباید ز گیتی تو را یار جوست، به آزاری و راستی کاری توست. نگه کرد پس ایرج پرهنر، بدان مهربان شاه فرخ پدر. چنان داد و پاسخ که شهریار، نگه کن بدین گردشی روزگار. که چون باد بر ما همه بگذرد، خردمند مردم چرا غم خورد. همه پژمراند رخی ارغوان، کند تیره دیدار روشن روان. و آغاز گنج است و فرجام رنج، پس از رنج رفتن ز جای سپنج. چو بیستر ز خاک است و بالین ز خویش، درخت چرا باید امروز کیش. که هر چند روز از برش بگذرد، بنش خون خورد کینه بار آورد. خداوند شمشیر و گاه و نگین، چو ما دید بسیار و بیند زمین. از آن تاجور شهریاران پیش، ندیدند کین اندر آیین خویش. چو دستور باشد مرا شهریار، همان نگذرانم به بد روزگار. نباید مرا تاج و تخت و کلاه، شوم پیش ایشان دوان بی سپاه. بگویم که ای نامداران من، چنان چون گرامی تن و جان من. مگیرید خشم و مدارید کین، نه زیباست کین از خداوند دین. به گیتی چی دارید چندین امید، نگر تا چی بد کرد با جمشید. به فرجام هم شد ز گیتی بدر، نماند او همان تاج و تخت و کمر. مرا با شما هم به فرجام کار، بباید چشیدن همان روزگار. دلی کینه ورشان بدین آورم، سزاوارتر آنکه کین آورم. بدو گفت شاه ای خردمند پور، برادر همه رزم جوید تو سو. مرا این سخن یاد باید گرفت، ز مه روشنایی نباشد شگفت. ز تو پرهنر پاسخ دون سزید، دلت مهر و پیوند ایشان گزید. ولیکن چو جان و سری بی بها، نهد بخرد اندر دمی اژدها. چه پیش آیدش جز گزاینده زهر، که از آفرینیش چنین است بهر. تو را ای پسر گر چنین است رای، برآرای کار و بپرداز جای. پرستنده چند از میان سپاه، بفرمای کایند با تو به راه. ز درد دل اکنون یک نامه من، نویسم فرستم بدان انجمن. مگر باز بینم تو را تندرست، که روشن روانم به دیدار توست.